رود سربخش زرفشان السلام، از صفای چشم سارانی بدخشان السلام، از ملوک باستانان خلق ختلان السلام، از تمام تاجیکان و تاجیکستان السلام. سلام و درودی به پایان و مهمانان، استادان و مادران مهربان که امروز عید دارند. مادران عزیز و گرامی قدر، شما را از صمیم دل تبریک مبارک باد گفته و شما عمر بی‌غم و درد را تمنا دارم. همه شما را به این چاره‌بینی ما که بخشیده شده است بر روز مادران خوش آمدید گفتن نور دیده تاج سر میگوییم. به خاطر مادران عزیز و مهربان یک کفگوبی پرموج میزنیم. مادر قیمتترین نعمت روی دنیا، سرچشمه محبت بیکنار، چشمه مصفا و مخزن گنج فرزند، همت بلندترین شخص بشریت است. محض مهر بی‌پایان مادر و نوازش‌های گرم مادر ما را به عالم و آدم آشنا ساخته است. ما کنار مادر با عالم رنگین کودکی به وایه میرسیم و از او درس آدمگری و تندرستی را می‌آموزیم. مادر کلمه است زیبا، شنیدنش گوارا. کلمه است که حتی از زیبایی گل نازکتر است. وقتی ما کلمه مادر را به زبان میگیریم و جهان وارد میشویم که جهانی مهر و شوقت، صمیمیت، جهانی که در آن سرود الله طنین انداز است. منالوگ اجرا کننده رجب رمزیدین، یک قرصک پرموج. مرحمت. مادر، تو آن چشمه جوشان حیاتی که هستی ما را از فیض خود شاداب می‌گردانی. تو آن زمین خوشقلب هستی که با ماه درخشان در دل ما جا گرفتی و بهار با گل‌های رنگینش بر دامن پاک تو می‌شکوفند. در بهاران عید مادر می شود، دیده و دلها منور می شود. حسن ناتکرار فصل نوبهار با نگاه زن برابر می شود. سرود الله اجرا می کند بهرامزاده حفیظه. مرحمت. در خوابی ناز بچه‌ای من می‌خندده، های لبخنده‌ای و بچه‌ش مرور زیبنده، های هرگاه نظر کنم به گهواره‌ای و یاری، های خوشرویی گهواره به زیبنده، الش میگم علیها، الم میگم بچه‌ما، الم میگم دختر جانم، علیها الش میگم علیها، الش میگم علیها، الم میگم بچه‌ما، الم میگم دختر جانم، علیها الم میگم علیها، الم میگم علیها. ایا مادر، تو سینا آفریدی، طبیبی درد دنیا آفریدی. قرائت شعر اجرا کننده نظر جسور. ای مادر جان،
حسن تو را حور ندارد به هستی تو خانه ما نور ندارد اونجا که توی بزم و طرب هست همیشه به زوری دستان تو کس زور ندارد 100 هزاران نقطه در وصفش اگر گویم کم است داستانی در جهان دارم که نامش مادر است بیشتر مادر امروز روزی تو است فردا هم فردای دیگر هم هر روز روزی تو است و هر روزی که تو با ما هستی و سوی من تبسم میکنی آن روز روزی من است در بهاران عید مادر می شود دیده و دلها منور می شود همه فخر جهان با نام مادر تمام آدمان با نام مادر سرود در وصف مادر اجرا میکند کبیر سریف بیگ و اما یک قصه که باید در اجرای کبیر و ناظرین و تقوی فردوس یک کفت بیکومم
عزیزه از محفل سرایندگان نوروز. مرحبا. ملکه از محفل سرایندگان نوروز. مرحبا. یک کفتویی بالا.
بچه‌ام رو نآوردم. خواب بود. بیدارش نکردم. گریه میکرد. روزی در روز شما رو میگفت. من گفتم مادر بازار رفتم. فریبش کردم. خوابش بود. مادر با خدا یادت کردم. دیروز زنی همسایه آمده بود. به مانند کرده شما داشت. ولی رفتنش همه گریان شده. مادر چقدر سخنهایی نگفتم بود. مادر به خدا یادت کردم. ولی رفتنت کسی به خانه نمی آید. کسی سراغت نمی کند. مادر هیچگاه از یادم نمی رود. به سویت جهل می کردم. غضب می کردم ولی باز به سویم تبسم می کردی. باز مرا می بخشیدی. هیچگاه از یادم نمی رود که یک بار به سویم در را کوفته بودم. ولی تو باز مرا بخشیدی. مادر اما من خودم را نبخشیدم. خودم را نبخشیدم. دادرم هر بیگاه کرته تو را آغوش کرده خواب می رود. حالا هم با امید است که تو می آیی. مادر تا چشم زده آفتاب آمد و رفت. یک روزی حیات مثل خواب آمد و رفت. شاگرد به درسی استادش گویا به خامه و دفتر و کتاب آمد و رفت. با همین چوربینی ما به آخر میرسد. خیر تا دیداری آینده.